من شما رو خیلی در واقع قبول داشتم که منطقی هستین، اما اینجا فکر کردم که شما تعصبم توش داری، خیلی تعصب داری. مثلا دیروز توی بفرمایید. بحث گفتی که من یه روم میزنم تفاوت بین کردی و ترکی. خب نه نه تو روم بزن تفاوت نه بین نه فارسی نه و اون ترکی، شوخی بود. من چرا همش اینو نمیزنی؟ من همش نه اون خیلی بده، اون خیلی من شوخی داشتم، من همش کاری نمیکنم. اون خیلی کار بدیه. نه اونو نه اون کارو نمیکنم. از اتفاق تایتلش چیز بدتری بود، اینم که شما میگی نبود، یه چیز بدتری بود، اون کارم نمیکنم. ولی شما چرا میگی، چرا فکر میکنی ما تعصب؟ من الان گفتم زبان فارسی زب تخمی ترین زبان دنیاست. شما چجوری میگین؟ البته اینم شوخی کردم، ولی شما چجوری فکر میکنی من تعصب به چی دارم؟ بگین که من حواسم باشه به خودم، به خود تعصبم اگه دارم، که من میخوام بدونم چی تعصبتون نه ببین رباتی صدا بلدن. نه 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 بگو تعصب اگه میشه، فقط بگو به چی تعصب دارم. بگو اون چیزی جمله، یعنی اون چیزی که بهش تعصب دارم و بگو که من بهش آگاه بشم. الان صدای من رباتی نیست میاد؟ الان خوبه. الان اون چیزی که آرمین بهش تعصب داره و تو برداشت کردی تعصب داره، اون چیزو بگو چیه کوتاه. آره اون دقیقاً همون زبان فارسیه. الان توی زبانش میگه که زبان فارسی چیه تخمیه. خب ولی این زبونیه فقط میگه. باورن خب حالا شوخی آره کنی آره دقیقاً. خب آره جان تو هم زبونی میتونی همینو بگی؟ بله آره هم... میگم تو آره دقیقاً میتونم بگم، اما من میگم که عزیزم من میگم نه آره جان، آره جان من میگم ببین، من میگم زبانت اگه زبان ترکی زبان رایج بود تو ایران، باید زبان ترک میشد زبان رسمی ایران و آموزش همه درس ها باید می بود به زبان ترکی اگه رایج، زبان رایج بود. الان من اینو میگفتم برو مثلا کشور آلمان رو بررسی کن، میبینی که مثلا اکثر کسانی که توی کشور زندگی نه نه ببین بحث داره عوض میشه، باید بریم سراغ بقیه. من فقط فکر کردم باش نه نه بذار من فکر کردم تعصبم میخواستم ببینم چیه، نگفتی بهم به خب نگفت، فقط بذار این جملهشو تموم بکنه چون من خودم میخوام ببینم چی برام جالب شد، ببینم چی میخواد بگه. باش بگو حالا بگو تو کشور آلمان چی؟ من میگم که توی کشور آلمان شما نگاه کنید، خب مثلا اونا زبانشون آلمانی، خب چون که تعداد حالا بیشترشون من توی سرچ کردم بیشتر از 90% آلمانیا جرمن هستن. خب حالا کردم هست، ترکم 2% هم ترکه، کردم هست. اما حالا من میتونم بگم به آلمان بگم که بیاین زبان ترکی رو برگزینیم برای رسمی کشور؟ نه. اما اینجایی که زندگی چون رواج نداره و تعداد ما نه کجا؟ چون رواج نداره آراد، خیلی مشخصه چون رواج نداره. اگر در کشور آلمان 51% مردم اونجا ترکی، کردی یا هر زبان مثل زبان ایکسی صحبت میکردن، اون موقع میتونستی بگی آقا دیگه از اون زبان اون زبان رسمی کشور باید اون زبان ایکس میشه، اون زبان کردی میشه. خب الان همونو که داری میگی بر اساس همون اجاد میکروفونو ببند، بر اساس همون حرفت الان توی ایران چند درصد فارسی صحبت میکنن به من بگو؟ نه مشکلی نیست که چند درصد فارسی صحبت میکنم، خب تو مشکل خودت گفتی تو آلمان چون فارس نبد... هستن و چند درصد ترک هستن. ما بحث صحبت کردن دقیقا مشکل همین، مشکل سر صحبت کردن ما اصلا حرفی در مورد نژاد قوم یا زبان محلی نداریم، اصلا در مورد این صحبت نمی کنیم. بحث تعداد کاربرد رو داریم میگیم به چه صورته. خب الان اکثر مردم در ایران دارن فارسی صحبت میکنن، چه گیلک باشه داره فارسی حرف میزنه زبان دوم فارسی و بلده، چه کرد باشه، چه ترک باشه، چه لور باشه، چه بلوچ باشه، از هر جای ایران. خب اکثریت جامعه داره اینو جانم گفتم میگه، شما میگه که چه پوندیم تا آخرش ته میدیم، حتی ببریم توی دبیرستانم. اصلا میگم برای ما مهم نیست فارسی بوده باشه، اصلا اگر این تعدادم ترکی صحبت میکردن ما میگفتیم باید زبان رایج ترکی میشد. متوجه میشید؟ ما زبان کردی رو یاد بگیرم اگر ما چیزی رو گفتیم که ضد اینه. بعد میای میگین که حالا مگه به خاطر تاریخ ایران و یعنی که بعضیا فارسی رو ترجیح میدن؟ نه بابا، تخممون نیست که اصلا تاریخ ایران چی بوده یا مردم چی ترجیح میدن. ما همش استدلالای نکردیم، ما گفتیم چیز زبانی که رایج بوده. من همین الان اگه زبان کردی رایج بود تو ایران بیشتر از فارسی، می اومدم اونوری میگفتم، میگم کردی، آقا کرد باید شیمی و ریاضی و فیزیک باید به کردی آموزش داده بشه، مشکل نیست، برای اینکه بیشترین کاربرد داره، بیشترین فرصت ها رو باز میکنه برای بچه‌ها، ربطی به ترجیح دادن و تاریخ نداره. الان در شرایطی حالا به هر شکلی که به اینجا رسیدیم، الان در این شرایط باید نگاه بکنیم که چی سود بیشتری برای بچه‌ها داره،
برای آیندهشون داره. از این چیزایی که شما از این لذت ها، ما شاعر و من شاعر کرد و شاعر فارس و از این چیزای چه میدونم دلی که حرفای دلی که میزنین، من به نظرم میرسه که من دلم برای بچه‌های شما بیشتر از خودتون میسوزه. شما از این حرفایی که میزنی یعنی لذت های شخصی خودتونو دارین استفاده میکنین برای اینکه مثلا برای آینده فرصت هایی که برای آینده بچه هاتون در دسترسشون هست ازشون بگیرین به خاطر این احساساتتون. یعنی چی مهمتره؟ اینکه بچه شما بتونه تمام ایران بره کار بگیره براتون مهمتره، یا اینکه حالا نه این فرهنگ منه، فرهنگ من باید بمونه؟ خب میمونه، جای نمیره. نگران نباشیم. اگه این اصلا کجا قراره بره؟ بعدم چیزه میگه که ما میگیم آموزش زبان مادری رو، بله ما قبول داریم، ما دفاع میکنیم از آموزش زبان مادری رو. این آموزش به زبان مادری رو ما باش مشکل داریم، نه آموزش زبان مادری. اینا با هم فرق دارن، فرق اینا رو متوجه شین. آموزش زبان مادری آری، بله، آموزش به زبان مادری خیر، برای اینکه فرصت ها از این بچه ها گرفته نشه. بعد حالا شما میگین که توی کدوم کشور گفتین که پناهنده ها این حقو ندارن، نمیدونم این پناهنده ها، پناهنده که شهروند بشه، شهروند ها حقشون به همه شهروند دیگه مساویه، اگر مساوی نیست باید مساوی بشه. شما میگین اومده پناهنده شده برای همین این حقو نداره. کی گفته؟ اگه شهروند شما اگه شهروند یک کشور بشین حقتون مساویه با همه شهروندای دیگه، اگر هم نیست باید اینجوری باشه. این نمیدونم شما میگین چون پناهنده شدین. ببینید مثلا شما فرض کنین که مثلا توی کانادا این همه ما چینی داریم، این همه چینی داریم که شهروند کانادا هستن، آیا الان میتونن برن توی دبستان شیمی رو به چینی یاد بگیرن؟ نمیتونن، یا باید انگلیسی باشه یا باید فرانسه باشه. حالا شما من یه مثال زدیم این کشور 3 زبان رسمی داشت، گفتی خب نه من یه مثال دارم که 4 داره. باشه، اونجا هم که 4 داره، چرا 4 انتخاب کردن 5 نکردن؟ یعنی از وقتی نرفتن به پنجمی بچه اساسی نرفتن به پنجمی، آیا بر اساس رواج نبوده؟ یعنی اون 4 اولی رو چجوری راندوم انتخاب کردن اون 4 رو، یا اومدن دیدن که چی بیشتر اون 4 که بیشتر رواج داره رو انتخاب کردن؟ بعد هم میان میگین که چرا باید بره از جایی که به دنیا آمده و چرا باید بره یه استان دیگه؟ چرا همجور نبوده؟ من چه میدونم؟ اگه شما من از شما میدونی، من نمیدونم. خب ممکنه یه جا کار بهتر برش بشه، ممکنه یه جا حقوقش بیشتر بشه. شما چون نمیتونین تصور بکنین که چرا یک نفر از خوزستان ممکنه پاشه بخواد بره شیراز یا تهران، شما چون نمیتونین تصور بکنین، پس این فرصت رو میخواین ازشون بگیرین. این فرصت باید باشه، خب اگه نخواست بره نمیره، اگه خواست بره میره. این فرصت رو نباید ازش گرفته بشه. تازه یه چیزی، حتی اگه نرفتم چون این فرصت براش وجود داره و شرکت هایی که خارج، مثلا فرض کنید تو خوزستان، شما تو خوزستان به دنیا اومدی، تو خوزستان بزرگ میشی، خب و از خوزستان هم نمیخوای بری، میخوای همجا بمونی، ولی چون قابلیت اینو داری که بری خارج از خوزستان کار بکنی، شرکت های توی خوزستان باید رقابت بکنن با شرکت های خارج از خوزستان برای شما، برای اینکه شما بیا کار بکنی. چون این قابلیت رو داری، حتی اگه تو خوزستان هم بمونی فرصت ها افزایش پیدا کرده، چون میتونی بری یه جای دیگه. اینا باید یه جوری نگرت دارن، یه چیزی بهت بدن که نری، برای این پتانسیل رفته بالا حتی اگه نری بیرون، چون همه شرکت های کشور باید با شرکت های تو خوزستان الان رقابت بکنن. اوکی. بریم نفر بعد. اگه نکته آخر رو ایشون بخوان اشاره کنن یا نه؟ بفهم آقا محمد جان. از خدمتتون که اصلا من اینجوری نگفتم، بعد متوجه شدیم. من که نگفتم که حتما نباید بره، کسی گفتم که اگر بخواد بره زحمت آموزش به اون جایی که میخواد بره زبان مادریش رو یاد بگیره. تفاوت آموزش زبان مادری با آموزش به زبان مادری رو من متوجه هستم، خیلی وقته که روی این موضوع اتفاقا تمرکز کردم، خیلی ساله، و دقیقا فرقش هم میدونم. من اتفاقا گفتم آموزش به زبان مادری، نه آموزش زبان مادری. این حق همه
آدم هاست که آموزش به زبان مادری رو یاد بگیرن. این رو به اون حد میگنن. اگه این حق این همه کجا حق این؟ یعنی شما توی مثلا کانادا یک چینی، یک کسی که زبان مادرش چینیه که شهروند کاناداست، الان این حق داره که بگه که توی من میخوام تو دبستان ریاضی رو به زبان چینی یاد بگیرم؟ همچین چیزی وجود نداره. من نمیدونم شما بدارین به چیش. این حق داره که چینی رو یاد بگیره. تو کانادا هم یه جایی هست که میدونم. من کاناداییم، میدونم. خب من دارم میگم شما اگه این حقا هر کسی داره که شیمی و ریاضی رو به زبان مادریش یاد بگیره، پس یک کسی که زبان توی کانادا، یک کسی که زبان مادریش چینیه، این حقو بهش ندادن. گفتن یا باید فرانسوی رو انتخاب بکنی یا انگلیسی رو. بهش این حقو ندادن که ریاضی رو به زبان چینی یاد بگیره. بهش این حقو دادن که چینی رو بره یاد بگیره، نه که ریاضی رو به چینی یاد بگیره. این حق بنیادی رو شما از کجا گرفتید؟ کجای این حق بنیادیه؟ آقا امیر، اگر کسی مهاجرت کرد به ایران، اومد مثلا یه آنگولایی اومد، اون وقت اومد هر شما معنی حق بنیادی همجا... حق بنیادی یعنی چی؟ حق بنیادی یعنی چی؟ یعنی حق بنیادی یعنی که شما هر جا که هستین این حقو دارید. این حقو دارید که میگه من بچم چینیه، این حق بنیادی ماست که ریاضی رو به زبان چینی یاد بگیرم. اینجوری نیست که شما میگید. بعدم اینکه میگی میتونه، ببین این یه نکته دیگه هم که اشاره کردین، میگه خب اگه میخواد بره تهران میتونه زحمتش رو بکشه که بره فارسی رو بگیره. این انتخابو ازش گرفتین شما. شما آیا میدونین که یاد گرفتن یک زبان بعد از یک سنی صدها بار سخت‌تر میشه؟ شما این فرصت، شما تو بچه که بوده شما باید براش انتخاب میکردید، دولت باید براش انتخاب میکرد. بچه که خودش نمیتونه تصمیم بگیره، بچه اگه بتونه خودش تصمیم بگیره شام و صبحونه‌اش هم شیر نمیخورد، قابل نمیدونه که چی براش خوبه چی براش بده. وقتی که از اون موقعی که گذشته که دیگه نمیتونه این زبانو به اون شکل یاد بگیره، اون موقع باید بره زحمتشو بکشه، هیچ وقت نمیتونه به اون شکلش مسلط بشه. شما این فرصت، اون موقعی که میتونسته این فرصت ازش گرفتین، اون موقعی که میتونسته تسلط داشته بشه به زبان فارسی که تمام شرکت‌های تمام کشور ایران رو در دسترسش باشه برای اشتغال، اون تسلط شما این حق ازش گرفتین. شما این که دارین حق ازش میگیرین. بعدم یه کسی هم داشت، خانم هم قبلش میگفتش که برابری، من یادم رفت اینو اشاره کنم. آقا این باعث این که شما به فارسی رو نذارین بچه‌ها روش تسلط پیدا بکنن، این اتفاقا باعث نابرابری بیشتر میشه. این نابرابری که تا الان تو ایران وجود داره، این ثبات میمونه، بیشتر میشه. اتفاقا اگه میخواین برابری بیشتر بشه، باید زبانی که رواج داره رو بچه‌ها روش تسلط پیدا بکنن که ثروت بتونه مهاجرت از یه جا به یه جای دیگه انتقال پیدا بکنه. توی مدعیان که ما باید زبان مادریمون رو بنویسیم، خب آیا زیرساختی وجود داره؟ آیا ریشه یابی کردین که زبان مادریتون به کدوم ریشه فرهنگی زبانی میخوره؟ آیا واقعا هست کسی، متخصصینی هستن که بشینن تعریف کنن؟ آیا نیاز دارید از کشورهای دیگه الگو بگیرین، مثلا مثل ترکیه یا مثل آذربایجان، یا نه اصلا ما چیزی به اسم زبان آذری ایرانی داریم که از اصالت گذشتش تاریخی داشته باشه؟ من اینا رو سوال میکنم، اما نمیدونم، دارم میپرسم. روی این حساب این که یک کس زبانی به صورت نوشتاری کتابی داشته باشه که انسان بتونه اون آموزش ببینه، هیچ بدی نه، ایرادی نداره، اصلا هم ایراد نداره. ولی این که یک زبان بستر نداره، مثلا زبان ترکیش بستر نوشتاری نداره دیگه، نمیدونم، اگر داره دوستانی که هستن به من بگن، شاید من نمیدونم. بعد چجوری این زبانی که به صورت گفتاری رایج شده تو کشور میخواد عدد براش تعیین بشه، میخواد عدد نوشتاری براش تعیین بشه، بعد میخواد از چه کلماتی استفاده بشه توش، بعد چجوری میخواد سطح جهانی بشه؟ ما همین الان زبان فارسیمون تو کل دنیا، الان شما مثلا یه اپلیکیشن موسیقی میخوای بخری، مثلا بری یه برنامه‌ای به اسم مثلا ریزن بخری از یه کشوری مثل آلمان، الان ترجمه فارسی نداره. تازه زبان فارسی زبانیه که تو دنیا ثبت شده به صورت یه زبان رسمی کشور. شما دوباره چجوری میخواین این مثلا زبان، حالا من میگم مثلا زبان کردی، حالا آره، چجوری میخواین این زبان اصلا بیس براش بشین؟ آیا باید تحقیق یعنی بشه؟ یعنی میگین هزینه این که کردی رو بخوایم بکنیم بیاریم در اون سطحی که الان حتی فارسی تا یه جا بهش رسیده خیلی زیاده، نمیشه اصلا این کار کرد. آره زمان زیاده میبره، بعد خطا آزمون داره، آیا نتیجه میده؟ آیا اصلا میتونیم این زبان ما تو کل کشور بعد با اجبار تو کل کشور رایجش کنیم؟ ببین سالیان سال حاکمان ترک تو این ایران بودن، ما پادشاهان ترک زبان داشتیم،
من نمیدونم این بازی چیه که تو سال 2022 ایجاد شده. آره آرش جان من یه 20 ثانیه دیگه تمامش میکنم. من اینو میگم، من میگم قبل از اینکه یه موضوع رو مطرح کنیم ببینیم اصلا آقا زیر ساختش هست، آیا ما اصلا میتونیم همچین کاری رو اصلا عملی کنیم؟ این تخصص این متخصص لازم این تخصصی شد. من اینو خب همون دیگه وقتی چیزی که ما تخصصی نمیتونیم بازش کنیم اصلا بس کردنش به نظر من اشتباهه. آره ولی خیلی پیچیده. درسته درسته، ولی منظور اینه که از نظر کاربردی باید بررسی بشه. ما آره از نظر کاربردی اصلا جواب میده. آقا زبان آذری رو ما چیز نوشتاری برای زبان آذری داریم، باید به ارمنستان به کجا به ترک مثلا به کجا باید رجوع کنیم؟ درسته، ولی موضوع اینه که اینکه به جای تعصب کاربردی نگاه بکنیم، این خودش تخصصی لازم نداره. خب ولی حالا اینکه کد چه کاربردی چیه اون خودش تخصص میخواد، ولی اینکه ما بفهمیم. آره من همین آرمین الان زبان فارسی درست. تو دنیا داره میلنگه. ما الان یه مقاله رو میخوایم انگلیسی به فارسی برگردونیم مشکل داریم، 50% کلمات باید همون انگلیسیه بمونه. من اینو نه تایید آره من اینو نه کار میکنم. آره من همینو میخوام، الان فارسی معنی نداریم، چجوری میخوام ترکی دوباره بیام حساب کنم یه مقاله انگلیسی رو بیام به ترکی دوباره ما ترجمهش کنیم؟ ممنونم.